در فرهنگ اسلامی ما اینه: از آسایش تولید نمیشه. این جمله رو بگیرید و ملاک قرار بدید. از آسایش تولید نمیشه. از آسایش شکست، نابودی تولید میشه. اذا اردنا ان نهلك قرية امرنا مترفیها، درسته؟ به طاعت ففسقوا. وقتی تن پروری، آسایش آمد تو زندگی، اینو بدونید که دیگه به کامت نمیره مسائل. فرهنگ قرآن چیه؟ میگه ان مع العسر یسرا، نگفته ان مع اليسر یسرا. از یسر تولید نمیشه، از آسایش تولید نمیشه. از سختی در راه خدا و در راه اهداف و آرمانهای بزرگ آسایش تولید میشه. طلاب عزیز، خودتون عادت بدید این را به عنوان یک اعتقاد و باور قبول بکنید تا در آینده زندگیتون در مسائل دعوت ظریف و نازک نباشید. هی شکایت بکنید، هی گله بکنید، هی فریاد بکشید. انسان‌هایی گله میکنن، شکایت میکنن، شکوه میکنن که ضعیف النفس هستن و انسان‌های ضعیف النفس به درد دعوت نمیخوره. حسابتون یک سره بکنید در این امشب اگر میخوای پا بذاری تو مرحله عالی. عزیزمون مطالب خوبی ارائه کردن، خیلی خوب به هم ربط دادن. ما یک انقلاب صنعتی در دنیا داشتیم، محاسنی داشت، عوارضی هم داشت. نتیجه رنسانس بود. یک کمی به این طرفتر انفجار و انقلاب معلومات. الان یک انقلاب و انفجاری دیگه رخ داده، انفجار معلومات. یعنی من و تو اگر که فکر بکنیم این 5 سال خوندیم تمام شد، فارغ التحصیل شدیم، امام زمان هستیم، کان الله غفور رحیم، خدا رحمت کنه. امام شافعی رحمت الله علیه میگه کلما ازددت علما ازداد علمی به جهلی. هرچی علم بیشتر خوندم، علمم به ناآگاهی و نادانی و جهل خودم بیشتر شد. من و تو 5 سال میخونیم میگیم بسه، فارغ التحصیل شدیم. برو ازهر بخون، عالی بخون، بعد برو ازهر، برو هر دانشگاهی بخوای برو. امروزی که انسان میتونه در آن واحد یا در 10 سال 10 تا دکترا بگیره. کافیه که برای هر دکترا یه رساله‌ای بنویسید. چه بسا تو همین طلاب ما سید قطب ها تکرار نشن، ندوی ها تکرار نشن. ابن عثیمین ها تکرار نشن. جهان اسلام هم 2-3 سال پیش عام الحزن داشت. 10 تا از علمای بزرگ جهان اسلام با هم تو اون سال به رحمت خدا رفتن. عام الحزن بود واقعا. محمد بن راشد میخواست که پاداش خدمات امام ابوالحسن ندوی، اون متفکر بزرگ جهان اسلام، یک چک 1 میلیون درهمی در مرکز تجاری دبی بده در رمضان، در اختتامیه مسابقات قرآن و حفظ قرآن. وقتی رفت بالا که اون چکو بگیره، گرفت. گفت خدایا من نمیخوام که مزدم این باشه. 1 میلیون درهم 230-40 میلیون تومان. علمایی هستن که با یک موتورسیکلت ایمانشون رو میفروشن، با 2 چرخه.
1,000,000 درهم. گفت اگر که این توفیق پیدا کردیم هذا من فضل ربی، اگر من مبارک بودم برای جامعه انسانی و اسلامی، هذا من فضل ربی، این فضل خداست و فضل خدا را ما با 1,000,000 درهم عوض نمی کنیم. بعد میدونی چی گفت؟ گفت خدایا تو گواه باش، این 1,000,000 درهم هدیه به مسلمانان فقیر هند. اهدا کرد، نیازی نداره. راه خدا آدم رو بی نیاز میکنه. تو عالم خوبی باش، متعهد باش، با وجدان باش. همینطور که خیر آمد 5 سال هزینه اینجا رو پرداخت کرد تا تو عالم بشی، خیر میاد سراغت میگه که من دوش تو ایستادم، تو به کار دعوتت بپرداز. چون ما ضعیفیم میگیم که ما اگر رفتیم تو خط دعوت چطوری زن بگیریم، چطوری خونه درست بکنیم، چطوری فلان بکنیم، چطوری، و روز به روز ضعیفتر میشه. تو سوره جن هست اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، چه آیه میخوام بخونم؟ حدس بزنید دیگه. و انه کان رجال من الانس یعوذون برجال من الجن فزادوهم قوة فزادوهم رهقا. توکل به خدا اعتماد نفس انسان بالا میبره، خود باوری انسان، امید به پیروزی انسان. در خاتمه عرایزم اینو بدونید که همه رخدادهای بزرگ جهان نتیجه تفکرات انسانه. رخدادهای بزرگ جهان فشرده شده، تو فکر انسان گنجانده شده. هر کسی بهتر فکر میکنه، بیشتر فکر میکنه، مثبت‌تر فکر میکنه، رخدادهای بزرگ میآفرینه. فکرتون رو فعال بکنید، قطعا رخدادهای بزرگ میآفرینید. من نمیدونم یه چیزی به من دادن خیلی حوصله کردید. امروز یکی از بهترین روزهای و بهترین و زیباترین خاطره های زندگی من هست. در این شهر مبارک عوض، در جمع مبارک، طلاب عزیز و اساتید عزیز و مردم خوب و خیرخواه این شهر تونستیم ساعتی ایمانمون رو افزایش بدیم. از محضر شما امید رو برای خودمون تولید بکنیم. از حوصله شما حوصله خود را بالا ببریم در میدان دعوت. از عاطفه های زیبای شما دلهای سنگمون رو صیقل بدیم. به همه شما تبریک میگم. امیدوارم که خداوند شما را از بندگان رخداد آفرین و تحول آفرین قرار بده. قطعا پروانه های عاشقی پیدا خواهند شد. پروانه زیاده. تو تاریکی یک شمع روشن کن، پروانه نمیبینی تو تاریکی. تا شمع روشن میکنی پروانه ها از همه طرف میان. و یقین داشته باش که پروانه ها به خاطر تو خودشون هم میسوزونن. عشق پروانه‌ای معروفه، خودشون میسوزونه به خاطر شمع. هستن، نباید ناامید شد. 2 تا جمله پایانی میگم، کل سخنرانیمو جمع میکنم تو یک جمله، و اون این که
دنیا به وسعتش میدان به نمایش گذاشتن شکر خداست. دنیا با تمام وسعتش میدانی است که خدا فراهم کرده که من و تو شکر خدا و هنرهای زیبا را به نمایش بگذاریم. بیایید در این دنیا شکر رو با هم به نمایش بگذاریم. و در خاتمه دوست بدار شاید فردایی نباشد، مفید باش شاید فردایی نباشد. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.